چی می پرسی میانیسی نه دل چیست؟ چی می پرسی میانیسی نه دل چیست؟ خیرت چون سوز پیدا کرد دل شد. دل از ذوقی تپش دل بود لیکن چو یک دم از تپش افتاد گیل شد. دل از ذوقی تپش دل بود لیکن چو یک دم از تپش افتاد گیل شد.